مسئله 465. توی مسئله یه قاب داده شده که یه نیروی 150 پوندی و یک گشتاور ساعتگرد بهش وارد شده. مسئله میگه که مقدار گشتاور رو طوری تعیین کنید که مؤلفه افقی عکس‌العمل پین آ صفر بشه. خب ابتدا میام قاب رو اجزایش رو از هم جدا میکنم. من یه عضو اینجا دارم و یه عضو هم اینجا. به این ترتیب یه نیروی 150 پوندی اینجا داریم و یک گشتاور ام مجهول هم اینجا. خب توی نقطه آ دو تا عکس‌العمل داریم، آی X و آی Y. نقطه آ نقطه پین هست، پس عکس‌العملاش به این شکل میشه. نقطه B هم یک پین هست، پس من بی X و بی Y اینجا خواهم داشت. همینطور معکوس این نیروها رو توی نقطه B برای عضو BC داریم. نقطه C هم ما دو تا عکس‌العمل داریم به این شکل CX و CY، چون نقطه C هم یک پین هست. خب صورت سوال میگه مقدار M رو طوری تعیین کنید که عکس‌العمل افقی پین آ صفر بشه. یعنی میخواد آی X صفر باشه، وجود نداشته باشه. خب من آی X رو خطش میزنم. حالا اگر برای عضو آبی من معادله سیگما اف X رو بنویسم، میبینم که در جهت X فقط یه نیروی بی X وارد میشه، پس بی X هم بایستی صفر باشه. اگر بی X صفره، اینجا تو این عضو هم بی X صفره. حالا برای عضو BC در نظر بگیرید. اگر عضو BC رو معادله سیگما اف X مساوی با صفر رو بنویسیم، میبینیم که فقط نیروی CX در جهت X بهش وارد میشه، پس CX هم بایستی صفر باشه. خب حالا مقدار M رو صورت سوال میخواد. برای مقدار M من میام توی عضو BC حول نقطه C گشتاور میگیرم. سیگما M مساوی C مساوی با صفر. علامت ساعتگرد رو مثبت میگیرم و علامت پاد ساعتگرد رو منفی. حول نقطه C گشتاور بگیریم، مقدار CY هست میشه چون از این نقطه میگذره و یک M ساعتگرد خواهیم داشت منهای بی وای ضرب در خب بازو فاصله بی وای تا نقطه C چه مقدار هست؟ فاصله بی وای تا نقطه C رو از روی شکل میتونیم پیدا کنیم. این فاصله رو میخوایم، میشه 4 تا کوسینوس 60 درجه. 4 کوسینوس 60 درجه مقدار بازوی گشتاورگیری برای نیروی بی وایه. پس ضرب در 4 تا کوسینوس 60 درجه مساوی صفر. خب حالا توی این معادله من دو تا مجهول دارم، یه M مجهوله و یک بی وای. اگه بتونیم بی وای رو به دست بیاریم M به دست میاد. برای پیدا کردن بی وای میام توی عضو آبی و حول نقطه آ گشتاور میگیرم. یعنی مینویسم سیگما M حول آ مساویه با صفر. خب نیروی آی وای هست میشه 150 نیوتن ضرب در بازو، 150 پوند ضرب در بازو بایستی با بی وای ضرب در بازو برابر باشه گشتاورهاشون. پس 150 ضرب در بازوش هم که 3 فوت هست بایستی با بی وای ضرب در بازوش که 6 فوت هست برابر باشه. خب میتونیم مقدار بی وای رو از این رابطه به دست بیاریم. بی وای میشه 150 ضرب در 3 تقسیم بر 6 میشه 150 ضرب در 3 تقسیم بر 6 میشه 75 پوند. 75 پوند مقدار بی وای هست. خب حالا بی وای رو میتونم توی این رابطه جایگذاری کنم و M رو به دست بیارم. M میشود 75 ضرب در 4 ضرب در کوسینوس 60. کوسینوس 60 یک دومه ضرب در 4 میشه 2 میشه 150 پوند. این مقدار M ساعتگرد به شرطی که گشتاور توی نقطه، به شرطی که عکس‌العمل افقی تکیهگاه آ صفر بشه. خب قسمت بعدی میگه که حالا اگر همین M به صورت پاد ساعتگرد وارد بشه عکس‌العمل آ چقدر هست. پس من مجدد میام و همین شکل ها رو میکشم، ولی این دفعه M رو به صورت پاد ساعتگرد میذارم با فرض اینکه مقدار M رو الان داریم. خب پس من مجدد این اعضا رو بکشم. من عضو آبی رو دارم، یه عضو هم اینجا دارم به مقدار به اسم BC
اینجا نیروی 150 پوند رو دارم، اینجا ام رو دارم که دیگه این دفعه پاد ساعت گرده، مقدارش هم 150 پونده و عکس‌العمل ها به چه شکلی هست؟ اینجا سی وای، سی ایکس، سی ایکس، این نقطه بی ایکس، بی وای، معکوسش رو اینجا میذاریم، بی وای و بی ایکس. اینجا هم آی ایکس رو خواهیم داشت و آی وای. خیلی مقدار آی ایکس رو الان صورت سوال از ما میخواد. برای اینکه مقدار آی ایکس رو پیدا کنیم، خب آی ایکس میدونیم که توی عضو آبی اگر من سیگما اف ایکس برابر با 0 بنویسم، آی ایکس با بی ایکس برابر میشه. منتهاش مقدار بی ایکس رو ما نداریم، آی ایکس رو هم که صورت مسئله از ما میخواد. خب پس مقدار بی ایکس رو من اگر پیدا کنم، آی ایکس به دست اومده. خب میام توی عضو بی سی و حول نقطه سی گشتاور میگیرم. پس میام مجدد برای عضو بی سی میام و گشتاور میگیرم حول نقطه سی، سیگما ام حول نقطه سی برابر با 0. خب چی میشه؟ یه 150 تا پاد ساعت گرد داریم، 150 تا پاد ساعت گرد، علامت منفی براش بذارم. یه بی ایکس دارم، حالا با علامتی که گذاشتم، جهتی که در نظر گرفتم، اون هم به صورت پاد ساعت گرد گشتاور ایجاد میکنه. پس منهای بی ایکس ضرب داره منهای بی ایکس ضرب داره. خب بازو فاصله بی ایکس تا نقطه سی، فاصله عمودیش رو میخوایم از روی شکل میتونیم پیدا کنیم. این فاصله میشه 4 تا سینوس 60 درجه. پس ضرب داره 4 سینوس 60 درجه. خب یه بی وای هم داریم که بی وای رو هم ما به صورت پاد ساعت گرد گشتاور داریم. پس دوباره منهای بی وای ضرب داره فاصلهش که فاصله افقیش باشه، میشه 4 تا کوسینوس 60 درجه. 4 کوسینوس 60 درجه مساوی 0. خب مقدار بی وای رو چجوری میشه پیدا کرد؟ مقدار بی وای رو مجدد اگر بیایم توی این عضو و گشتاور گیری بکنیم، حول نقطه آ میشه 150 ضرب در فاصله بایستی با بی وای ضرب در فاصله برابر باشه. خب اینو قبلا توی قسمت قبلی حساب کردیم. پس بی وای مقدارش همون 75 خواهد بود. پس من اینجا میتونم به جای بی وای مقدار 75 رو قرار بدم. پس بی وای مقدارش هست 75. خب توی این رابطه فقط بی ایکس مجهوله، من میتونم بی ایکس رو به دست بیارم. بی ایکس میره اون سمت تساوی و مقدارش میشه منهای 150 منهای 75 ضرب در 4 ضرب در کوسینوس 60 درجه میشه منهای 300 تقسیم بر 4 تقسیم بر سینوس 60 درجه میشه 86 و 6 دهم. منهای 86 و 6 دهم پوند مقدار بی ایکس میشه. خب بی ایکس با آی ایکس برابره، پس آی ایکس هم مقدارش میشه منهای 86 و 6 دهم. منتهاش به خاطر علامت منفی مشخص میشه که جهت آی ایکس رو ما برعکس گرفتیم و باعث جهت آی ایکس به سمت راست باشه.